دخترم اینطور میبره دادگاه. اینجا هم اگه پلیس اومد خودم حلش میکنم. اونا نمیتونن منو دستگیر کنن. تو که مشکلی نداری؟ من هیچ مشکلی ندارم، ولی شما زیاد دلتون رو خوش نکنین عمو. شما پدرم رو نمیشناسین. اتفاقا خوب میشناسمش. شاید اینجا کسی بیشتر از من پدرتو نشناسه. یوسف، تو با زلیخا برو. پروندهش که تشکیل شد دوباره برش گردون همینجا. برین. برو دخترم. یوسف پسرم اومد. علیکم السلام پسرم. دخترم شما زلیخا هستی اره؟ شما به میل خودت اومدی؟ بله. یوسف پسرم تا تشکیل پرونده یکم طول میکشه. دادگاه هنوز باز نشده، یکم دیگه مونده تا باز شدن. شما شناسنامه‌تون رو آوردین؟ پس بیاین. زود باش دخترم، سرویس مدرسه اومد. نه سرویس هم نیومده. سرویس که بیاد برام بوق میزنه. بله. اینجا خونه یوسفه؟ بله. یوسف صدا کن. اون دخترم بفرست بیاد بیرون. اینجا نه دختری هست نه یوسف. این آدم دروغ میگه. برید داخل بگردید، میبینید همون داخله. برو کنار. چی شده؟ چی کار میکنی؟ گوش کنی. وجیه احمد؟ تو؟ عوضی بازم مثل همیشه تو خونه دشمن هستی ها؟ تو صف دشمن وامیستی. تو چه کارش میشی؟ من پدرش میشم. بریم حمید، از اینجا بریم.
نادیه چطوره؟ خوبه. تو خبر داری؟ یعنی فکر نکنم از اومدنم خبر داشته باشه. تاش خبر نداره، پس اونم چیزی نمیدونه. شما با هم کلاسی بودی این آره؟ از من یک کلاس پایین تر بود. تاش با هم کلاس بود. اونجا خیلی میری و میای نه؟ آره، من و تاش با هم دیگه موسیقی کار میکنیم، برای همین خیلی رفت آمد داریم. برای چی میپرسی؟ همینجوری برای اطلاعات عمومی. اون خیلی دختر خوبیه، برام این دوسته. خیلی کارا برام کرده. با خودم فکر میکنم چطوری زحماتش رو جبران کنم. من بگم چطوری؟ چطوری؟ اگه چایتون رو خوردین دیگه بیاین. درخواست رو بهشون ارائه دادیم. منم فقط منتظر تاییدیه است تا کارمون تموم بشه. بلند شین. از اینجا برو چپ. چپ کجا بود؟ چپ نه مستقیم. گفتم که برو چپ. بابا مستقیم میرسه به خونه ما، چپ میرسه سمت خونه شما. خب میخوام برم خونمون. اگه بخوام پیش تو بمونم اون وقت بدنام میشم. گوشی داره زنگ میخوره. بله نادیه. تو رفتی متارکه کنی؟ آره. الان پیش یوسفی؟ دیشب فرار کردم و رفتم پیشش، ولی الان دارم برمیگردم خونه. خب چرا داری میری؟ پیشش بمون دیگه. برای اینکه این یوسف دیگه نادیه، تو سرنوشتش نوشته شده که حالا باید جدایی بکشه. امروز خودم دارم ولش میکنم. اگه با من بمونه میفته زندان. رسیدم خونه حرف میزنیم. خداحافظ. خداحافظ. اونهاش اونجاست. ماشینو نگه دار. نکنی. وایستا اونجاست. پیاده شین یالا. همه چیز زیر سر اونه. بزنین عوضی رو. بزنین عوضی رو. بزنینش. یالا. بزنینش. بزنین این آشخالو بزنین. فکر کردی کی هستی؟ بزنینش. این آشخالو عوضی رو بزنین. فکر کردی کی هستی؟ بزنید این آشخالو عوضی. چی شد؟ چی شده؟ برو الان میام. شما خیلی منو فریب دادین. دیگه امروز زندتون نمیسرم. یوسف نزنش، این برادرمه. بریم.